برای بحث بیشتر معروف قادری رئیس اتحادیه ملی کارگران افغانستان اینجا با ما هستند. سلام و شب شما بخیر. خیلی خوش آمدین آقای قادری. شما امروز دست به اعتراض دادین به اینکه روز گذشته نیروهای امنیتی آمدن با اینکه کمیته‌های مختلف شامل از اینا بودن که مجاهدات های شما را از طرف شما گرفته شد. میشه جزئیات بیشتر در این مورد ازی بتین که آیا شما سند شرعی به خاطر جایدادهای شما دارین که جایدادها از طرف شما خریداری شده و حکومت سند ارائه کرده که جایداد مربوط خودشان است و این باید از طرف شما گرفته شود یا که خیر چی گونه بوده؟ پرسه. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما بینندگان شما. بله، ما جواز قانونی را در اختیار داریم. مراجعی که خریداری کردیم موجود است، شاروالی ها و اشخاص موجود هستند، هم در مرکز و هم در ولایات در مقاطع مختلف زبانی، و هیچ حکومتی برای ما تحفه نداده. ما یک نهادی هستیم که در زمان حکومت ظاهرشاه در سال 1343 ایجاد شدیم و این اتهاماتی که بر ما وارد بشه فکر کنم جنبه قانونی و اسنادی هم در دست ندارن که همچون ادعایی را میکنن. یک بار به ما گفتن که جایدادهای دولتی نزد ایاست. اگر اولا ما اثبات کردیم که جایدادهای دولتی نزد ما نیست، توفیعی و بخششی و فرمانی نزد ما نیست. اگر اینا بسیار صادق هستند، میخواین که جایدادهای دولت که حکومت‌های گذشته بر مردم توفه داده، ما چند نفر نشان میدم 500 جریب زمین، 1000 جریب زمین حکومت ظاهرشاه برش داده، چرا از او را پس نمیگیرن؟ از ما خو به اندازه ربع از او هم نیست و ای مربوط اتحادی است، اسناد قانونی داره، اسناد شرعی داره، خریده، مرجعش معلوم است و ببرن اسناد ما را غیر قانونی به اثبات برسانن. یک. دوم، تنها امروز اعتراض ما نیست. از زمانی که فرمانه که ما و باور ما ای فرا قانونی هست و ای فرمان صادر شده، از اون روز ما در دان پارلمان دست به اعتراض دادیم، مکاتی و اسناد وضاحت دادیم به تمام مقامات دولتی، به تمام مقامات دولتی این وضاحت دادیم که ما در اینی وقت زمان خریدیم و این هم اسناد ما هست. و هیئتی را هم که حکومت توظیف کرده گفته که ما رفتیم از شورالیات سوال کردیم، این جایدادها مربوط خودشان است، در صورتی که جواز فعالیتشان شما تجدید نکنین در اون صورت باز به نحوه یا غیر قانونی میشن، با جوازهایشان شما بگیرین. امیام نظر فراقانونی هست. زمانی هم که جواز، اولا اتحادیه کارگری جواز نیاز نداره، یک شریک اجتماعی است، به قانون ضرورت داره، مطابق قانون باید عمل بکنه. نباید کسی که قوه فشار هست بره بازگردن خود پت بکنه در پیش حکومت که برای ما جواز ما بدین، و او شرط میمانه، شروط میمانه که سر ما همین شرط ها مان گذاشته شده، همین شرط ها گذاشته یعنی شده. یعنی بدون هیچ سند بزور خواستن که جایدات های شما را بگیرن؟ این جایدات ها را بدون اسناد، بدون از این، حتی ماده 408 قانون مدنی را که اینا استناد کردن، امو ماده برای ما صلاحیت داده که ما جایدادهای غیر منقول به خاطر تحقق اهداف اساسی ما داشته باشیم. ما به دفاتر ما داریم، به بست و انکشاف ما داریم، به ایجاد کردن دفاتر ما در ولایات داریم و به خاطر دادخواهی های ما داریم، به خاطر اعتصابات ما داریم و ای اهداف ما هست. اما ای اعتراض ما از امروز نیست. رسانه ها را اجازه ندادن، مثل که دیروز محدودیت وضع کردن، هیچ رسانه ای را اجازه ندادن که از ای عملی را که هدایت داده بودن، ای کار او پلیس نبود، او پلیس را به سارنولی معرفی کرده بودن که تو وظیفه را که ما داده بودیم باید اصول پلیس کنار میگذاشتی، میرفتی شدت میکدی، عدت میکدی. با او دلیل به پلیس ها هدایت داده شد و این پلیس ها ناچار و مجبور شدن دست به خشونت زدن و یا یورش آوردن، با تانک در دروازه دفتر رسمی ما کوبیدن و دروازه دفتر رسمی ما را باز کردن. خانما را که شما رفتین دیدین، خانما را به اصطلاح تهدید کردن، فشار دادن، حتی امو حجابشان به هم خورد. و آقایان شما ببینین، ما فیلم های مستندش داریم که اینا را کش کردن و زدن و در روی سرک انداختن، در حالی که او حقوق خوانده، امو کسی را که اینا لگت مال کردن حقوق خوانده و او تمام مسائل حقوقی را خودش میدانه. اینا یک بار یورش آوردن، دو بار، سه بار، اینا با ما خشونت نکردن، اینا را به پلیس ها را و سارنولی معرفی کردن. اما آل که آمدن مجبورشان ساختن اینا خشونت بکنن و اینا خشونت کردن. فکر کنم در لایحه وظایف پلیس اینیست، حتی به خاطر تحقیق
و کشف جرم صلاحیت نداره پلیس که کس را لتکوب بکنه. من خودم خب شما شاید کردین از نیروهای امنیتی به وزارت مداخله؟ چون نیروهای امنیتی هم ما را واره مظلوم واقع شدین و او هم از وظایفشان برکنار می شدن، به اون لحاظ ما از نیروهای امنیتی فیلمش داریم، اسناد مستند داریم و من مسئولیت دارم. من کسی هستم که 140,000 یا 150,000 رای گرفتیم و اتحادیه کارگری، دفاتر اتحادیه کارگری مطابق کنونسیون 87 بند 2 بند 3 که افغانستان مکلف و رعایت از او هست مسئولیت داره. حکومت بدون حکم محاکم حق مداخله، حق داخل شدن در امور داخلی ما را نداره. اسناد از لوی سارن ولی دارم. شما ببینین این رشاوردن و این محدود کردن از 4 شب ما را در محاصره گرفتن و به هر کی هر چیز گفتن که ایجا آشوبگراستن، ایجا نمیفهم انتحاری داخل شده. چرا حقایق بر مردم نمیگن که ما آمدیم جایدادهای قانونی اتحادیه ملی کارگرانه، ما میخواییم غصب بکنیم با زور و فشار و امکاناتی که در دست داریم و میخواین صدای اتحادیه را خاموش بکنن چون ما قوه فشار هستیم. یعنی و... فعلا دفتر مرکزی شما از طرف حکومت گرفته شده، دیگر بله. کدام جایدادهای شما تصرف شده؟ بله، دفتر دو دفتر ما در کارته 4 گرفته شده. دفتر مرکزی ما که تمام جای هدایت میدیم، دیروز با خشونت دفتر مرکزی ما را با زور تانک دفتر ما را دروازه ما را زدن و گفتن و تمام اسناد مدارک، ما مامور هستیم، ما کف سر آب نیستیم، ما مامور هستیم، درس خواندیم، سوابق کاری داریم، هر کدام از ما 20 سال 10 سال 30 سال سوابق کاری، ما دفاع میکنیم، ما عضو کمیسیون حل اختلافات ناشی از کار هستیم، ما از تطبیق قانون کار نظارت میکنیم در سایر ادارات. وقتی که با ما میان برخورد اینچنینی میکنن و ما را از دفتر ما بیرون میکنن و تمام اسناد و مدارک دفتر ما میمانه در اوجه و دروازه ما را مورلاک میکنن، فراقانونی هست و نباید این کار صورت میگرفت. این خلاف اصول و قوانین داخلی هم است، خلاف اصول قوانین بین المللی هم است. اما اینا از اتحادیه ها، از نهادهای دموکراتیک میخوان باج بگیرن. جواز فعالیت ما را هدایت داده هم که تجدید نبکنین، فراقانونی هست، تجدید نبکنین تا که ملکیت های خود یا تسلیم نکردین. این را ببینین، شما در افغانستان نام دموکراسی است، نام قانون مداری است. ما اگر با سوتو آدم بیای بگه تمام کار از یا فراقانونی است و این کار یکی از نمونه هایش است که به اثبات میرسانم که امی یورششان فراقانونی است، امی گرفتن ملکیت ما فراقانونی است، امی ما را از شعبات ما کشیدن فراقانونی است، لتوکوب کردن فراقانونی است، همه از این فراقانونی است. ما به کدام دلیل آنچنان که ما هم شاهد بودیم شما یک روز مکمل در یکی از پارک های شهر کابل به سر بردین، اقدام بعدی شما چی است؟ یک فعلا دفتر مرکزی شما از طرف حکومت گرفته شده، تمام وسایل و امکانات شما در داخل دفاترتان وجود دارد، اونجا مانده. بعد از این شما چی میکنین؟ آیا شکایت میکنین؟ دست به اعتراضات خواهد زدین؟ اقدام بعدی شما چی خواهد بوده؟ شما ببینین، ما از یک ماه بعدی سو ما دست به اعتصاب قضایی زدیم، مریض شدیم، بردند ما به شفاخانه، صدای ما را کس نشونید. اینا فقط آزادی بیان موندن، میگن هر چی میگین بگین اما ما حمل نمیکنیم. ما اعتصاب قضایی کردیم، رئیس سازمان جهانی کار که مقیم افغانستان از بخیمه تحسن محمد از ما خواهش کرد که روزتان از روز جهانی کار است، از شما کارگر است، شما به اعتصاب قضایی تان پایان بدین. تحسن کردیم. بعد از تحسن ما در دفتر کاری ما بودیم که ما را سر ما یورش آوردن و ما را محاصره کردن و ما در اون تحسن ما ادامه میدادیم، در داخل دفتر بودیم. عمل بعدی ما کارای مدنی هست و ما امروز رئیس بجرایی ما را ساعت 3 بجه خواست، اگر خواستای ما را گرفت و گفت عمل میکنم، اگر نتیجه نداد با دست به حرکات مدنی گسترده در سراسر افغانستان میذاریم. تشکر. سپاس از ارتان. زنده باشیم.